خب بسم الله الرحمن الرحیم. ما شما گفتیم که ما شما در آیت 141 سوره نساء رسیدیم. در اینجا در بخش سوم بیان صفات منافقان و اهل کتاب و معرفی برنامه‌های خطرناک آنها. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. اینجا در بخش سوم صفات منافقه را بیان میکنه و صفات اهل کتاب و برنامه‌های خطرناک از اینا را معرفی میکنه. اینال آنچه که در مورد اهل کتاب و برنامه‌های خطرناک از اینا اینجا معرفی میشه، اینجا ما شما میخوانیم که اهل کتاب اینا و منافقا خطرناکترین دشمنای توحید هستند و این دشمنای توحید بسیار برنامه‌های خطرناک دارن برای از اینکه به ضرر اسلام کار بکنن. خب پیش از اینکه ما شما را بخوانیم یک مقدمه برای این درس میتیم با این که علما میگن که القرآن کله فی التوحید، قرآن کلش درباره توحید است. مثلا علامه ابن قیم جوزی رحمه الله میگه که القرآن کله فی التوحید، کل قرآن درباره توحید است. و علامه ابن ابی العز حنفی هم میگه که القرآن کله فی التوحید، کل قرآن درباره توحید است. اینجا سوال پیدا میشه که کل قرآن درباره توحید است. مثلا اینجا خب بسیار شما گفتین که صفات منافقا را تشریح میکنه، صفات چی را تشریح میکنه؟ فرعون و هامان و شداد و نمرود و کافران و اینا را. پس چطور میتونه که کل قرآن در توحید باشه؟ این تقریبا اگه کل قرآن تقسیم بندی ما و شما بکنیم به شکل علمی و اکادمیک، آیات قرآن تقسیم بکنیم 14 بخش تقسیم میشه. این قرآن شناسی است که انسان باید بفهمه. 14 بخش تقسیم میشه قرآن عظیمشان. در این 14 بخش قرآن عظیمشان، اول بخش قرآن الله متعال در 6 چیز معرفی میکنه: در ذاتش، در صفاتش، در افعالش، در عباداتش، در نامهاش و در تشریع احکامش. این 6 چیز مخصوص الله هست، این معرفی میکنه. خب این شد بخش اول. بخش دوم آیات قرآن است که مثلا ولا و برا، مثلا حقوق توحید. حقوق توحید چی است و لوازم توحید چی است؟ بعضی آیات قرآن است که حقوق توحید معرفی میکنه که حق توحید هی است که وقتی شما موحد هستین باید به اوامر الله اطاعت بکنین و از نواهی الله خدا محافظت بکنین. پس این شد بخش دوم، حقوق توحید، اوامر و نواهی. آیاتی که ما را به امور امر میکنه این از حقوق توحید است و آیاتی که ما را منع میکنه که ما خدا از او دور بسازیم این از حقوق توحید است. سوم آیات قرآن است که درباره لوازم توحید است. شما یک موحد هستین، به عقیده توحید باور دارین، بالای ما و شما لازم است که چی بکنیم؟ ولا و برا داشته باشیم. ولا چی را میگن؟ یعنی ولا دوستی با دوستای الله داشته باشیم و برا دشمنی با دشمنای الله داشته باشیم. این 3 بخش شد. متوجه شدین؟ این 3 بخش شد. اینال میم 3 بخش شد. اینال بعد از این 3 بخش 5 بخش دیگه شروع میشن و 5 بخش دیگه اینجا شروع میشن و یک تا آخری میمونه. این 5 تایی که است: اول معرفی موحدین، نبیین، صدیقین، شهدا و صالحین. بسیاری آیات قرآن است. باز صفات اهل توحید، این 2 تا شد. باز قصه های اهل توحید، این 3. و نتایج توحید در دنیا و نتایج توحید در آخرت. این 5 شد. بسیار خوب. 3 پیشتر بود، 5 3 8 شد. 5 تا دیگه میشه مثلا معرفی دشمنای توحید، معرفی دشمنای توحید. بعد از اون صفات دشمنای توحید، باز قصه های دشمنای توحید. 4 نتیجه دشمنی با توحید در دنیا و نتیجه دشمنی با توحید در آخرت. ایناله 5 مربوط به موحدین شد. 3 اول مربوط به خالق متعال شد که خالق متعال در 6 چیز معرفی کرد، در ذات و صفات و افعال عبادت و نامها و تشریعش. باز چیز معرفی کرد؟
حقوق توحید، اوامر الله و نواهیش، باز لوازم توحید که او چی بود؟ ولا و برا، دوستی با دوستای الله و دشمنی با دشمنای الله. او 3 شد. 5 تا دیگه درباره موحدین بود که صفات موحد، معرفی موحدین، صفات موحدین، قصه های موحدین و نتایج توحید در دنیا و نتایج توحید در آخرت. 5 تا دیگهش مربوط میشه به دشمنای توحید. معرفی دشمنای توحید، معرفیشان میکنه که کی هستند، صفات دشمنای توحید و قصه های دشمنای توحید و نتایج دشمنی با توحید در دنیا و نتایج دشمنی با توحید در آخرت. پس 3 اول شد، 3 و 5 8، 8 و 5 13 و میمانه یکی دیگه و آخری یکی چی هستن؟ نواقض ایمان. یعنی یکی نواقص ایمان است و یکی نواقض ایمان. این 2 چیز است، در یک بخش هستن، نواقص و نواقض ایمان. بعضی چیزها هست که ایمان انسان را ناقص میسازه، مثل گناه های صغیره و کبیره، و بعضی چیزهایی هست که او ایمان انسان کاملا از بین میبره، کاملا از بین میبره. او چی است؟ او شرک است و کفر است و ارتداد است و الحاد است و اینا هستند. پس قرآن عظیم الشان کلش درباره چی شد؟ درباره توحید. خب حال ما و شما در این بخش سوم صفات دشمنای توحید میخوانیم. صفات دشمنای توحید. این دشمنای توحید کی هستن؟ منافقا هستن و اهل کتاب هستن. چی برنامه دارن و چی خصوصیات دارن؟ اینه در این آیات ما و شما میخوانیم که اینا بسیار برنامه های خطرناک داره. اول در بحث اول صفات منافقا و نتایج منافقت میخوانیم. منافقا خطرناکترین دشمنای توحید هستن و نتایج منافقتشان چیه؟ اینو میخوانیم. مطلب اول صفات منافقا. اهل منافقا که از بسیار خطرناکترین دشمنای توحید هستند. منافقا چی میکنن؟ جنگ فکری میکنن. میان در بین مسلمان ها، در پالوی مسلمان ها استاد میشن و ادعا میکنن که ما مسلمان هستیم، ما دیندار هستیم، ما توحید قبول داریم، ما ایمان قبول داریم، لکن در داخل کافر هستن. اینا چی صفاتی دارن؟ اینه در این آیات بیان میکنن. در سوره نساء آیت 141 اولین چیزی را که معرفی میکنه فرصت طلبی و ادعاهای دروغی منافقان. یعنی منافقانی که دشمنای توحید هستن، اینا چی هستن؟ همیشه فرصت طلب هستن و با فرصت طلبی خود میبینن که کدام طرف قوی هست، از او امتیاز طلبی میکنن. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح. الله متعال میگه منافقا کی هستن؟ الذين کسانی هستن یتربصون ای ینتظرون، یعنی اینا شما در انتظار هستن، منتظر از این هستن که چی گپ میشه. فرصت هم میبینن که کدام طرف پله زیاد است، امو طرف خدا پرتیم. فإن كان لكم فتح من الله، اگر دیدن که بر شما فتح از جانب الله رسیده است، قالوا باز میای بر شما میگن الم نکن معکم، آیا ما امرای شما نبودیم؟ موقعیت مسلمان ها هستیم، امرای شما بودیم، بنان بتین بر ما هم از امتیازاتتان، از غنایمی که در اینجا هست بر ما هم بتین. و این کان للکافرین نصیب، اگر باز دیدن که کافرها نصیب دارن، یعنی اونا کامیاب شدن در این غزوه، اونا پیروز شدن و مسلمان ها شکست خوردن، باز چی میگن؟ قالوا میگن الم نستحوذ علیکم و نمنعکم من المؤمنین. میگه نستحوذ یعنی برای کافرها میگن آیا ما نمیتونستیم که کت مسلمان ها دست خدا خوب یکی بسازیم و سر شما غالب شویم و شما را نمنعکم من المؤمنین و ما شما را منع بکنیم از مؤمنین، شما نتونین که کامیاب شوین، پس شما برای ما امتیاز بدین. برای کافرها میگه که ما آمدیم اول کت مسلمان ها سعی ساد نشدیم، از صفشان برآمدیم، بنابراین مسلمان ها تعدادشان کم شد و ضعیف شدن. و دوم و نمنعکم من المؤمنین، و ما شما را مانع از مؤمنین میتونستیم شویم لکن شما را مانع نشدیم، خبرهای مسلمان ها را، جاسوسی مسلمان ها را ما بر شما کردیم. این حال امتیاز از کی میخوای بگیرم؟ امتیاز میخوای از کافرها بگیرن. الله متعال چی میگه؟ فالله یحکم بینکم یوم القیامه. الله متعال در روز قیامت بین شما چی میکنه؟ حکم میکنه و فیصله میکنه. ولن یجعل الله
للکافرین علی المؤمنین سبیلا. هرگز الله متعال برای کافرین بالای مسلمان ها کدام راهی را نگذاشته، یعنی هرگز الله کافران را بر مؤمنان غالب نمیسازه. موقتا فرصت برشان میته، یگان جاهای تلک الایام نداولها بین الناس لکن ان بطش ربک لشدید. باز که الله گرفتشان بسیار سخت مؤاخذه میکنه منافقین. خب این صفت اولشان فهمیدیم. این صفات ما برای چی میفهمیم؟ به خاطر چی میخوانیم؟ به خاطر از اینکه مسلمان دو کار بکنه. اول از خود شروع بکنه و ببینه که همین صفات منافقا در وجود من باشه، در وجود من باشه. اگر هست فوراً از این توبه بکنه و از این خود دور بسازه. و دوم ای که منافقا را بشناسه و تحت تاثیر برنامه‌های خطرناک منافقا قرار نگیره. این دو چی هستن؟ دو علت است که ما در قرآن عظیم شان باید ایره بفهمیم و حکمت‌های دیگه که دیگه زیاد است که الله در کتاب خود ذکر میکنه. والله اعلم بالصواب. خب دومی صفت از صفت‌های منافقا چی هست؟ چند صفت است. دومیش فریبکاری، سومیش کسالت، چهارمیش ریا، پنجمیش ذکر کم. یعنی 4 صفتشان در این آیت 142 سوره نساء ذکر میشه. الله متعال میگه که ان المنافقین، یقینا که منافقین یخادعون الله، اینا فریبکاری میکنن با امرای الله و هو خادعهم، در حالی که الله خود از اینا را در فریبهایشان میگیره و اینا را در مکرشان میگیره و خود از اینا را رسوا میکنه. و اذا قاموا الی الصلاه، وقتی بر نماز برخاستن، این دیگه صفتشان است. یک صفتشان فریبکاری با الله است. دوم صفتشان اذا قاموا الی الصلاه قاموا کسالا، وقتی که بر نماز میخیزن با بسیار کسالت میخیزن. سوم صفتشان چی است؟ یراؤون الناس، با مردم ریاکاری میکنن. ولا یذکرون الله الا قلیلا، و الله را یاد نمیکنن. چهارمی صفتشان مگر بسیار کم. خب صفت اول منافقین در سوره بقره هم ما شما خوانیم که خادعون الله والذین آمنوا. پس یکی از صفتشان چی هست؟ مخادعه و فریبکاری هست. میخوان فریبکاری بکنن، در حالی که الله متعال در اونجا هم گفت که و ما یخدعون الا انفسهم، نفسهای خود فریب میتن منافقا، الله را فریب دادن نمیتونن. چی فایده میکنه فریبکاریشان؟ مثلا چی میتونن بکنن؟ هیچ. برای الله متعال از تمام برنامه‌شان با خبر است. یکی. و در جمله و هو خادعهم، در این یک درس دیگه هست ما و شما بفهمیم. اون یک صفت منافقین گفت. الله متعال گفت که اینا خدعه میکنن و الله متعال و هو خادعهم. این صفت مقابله میگه. در اسما و صفات وقتی که ما شما میخونیم در صفات الله چند قسم است. صفات الله بعضی به شکل یک نام آمده هست، اسمی از اسماء الله. بعضی از صفات الله سبحانه و تعالی به شکل یک جمله فعلی آمده. بعضی از صفات الله به شکل جمله اسمی آمده. بعضی از صفات الله به شکل مضاف و مضاف الیه آمده. بعضی از صفات الله سبحانه و تعالی به شکل یک اسم صفتی آمده، مثل رحمت، غضب، اینیا. و بعضی صفات الله سبحانه و تعالی به شکل یک خبر آمده است، مثل صفت وجه هست، صفت مثلا ید، اینیا آمده است. و بعضی از صفات الله به شکل مقابله آمده است. مقابله چی معنی؟ که وقتی دشمنا یک کار را میکنن، الله متعال در مقابل این عمل کرده از اونا، این عمل از اونا را خنثی میسازه. مثلا و مکروا، دشمنا چی میکنن؟ اینا برنامه ریزی میکنن، الله در مقابلشان صفت مقابله را استعمال میکنن، میگه و مکروا و مکر الله، اینا مکر کردن. یعنی اینا برنامه سازی میخواین بکنن، برنامه سازی هایی که به عقیده پلید از اینا تعلق داره، اما الله متعال در مقابل برنامه های منفی و کثیف از اینا، الله متعال برنامه ریزی پاک میکنه که به جلال و عظمت الله شایسته هست. بنابراین برنامه از اینا را خنثی میکنن. در اینجا هم این صفات مقابله میگه. مثلا در اینجا که میگه اینا که مثلا منافقین چی میکنن؟ منافقین ان المنافقین یخادعون الله، منافقین فریبکاری با الله میکنن. الله متعال و هو خادعهم، الله متعال در مقابل خدای زنا ایتو برنامه را جور میکنه که اینا را رسوا میکنه و بربادشان میکنه.
پس این صفات از صفات مقابله هست، از موضوعات بسیار مهم اعتقادی است و ما و شما این تفسیر که میخوانیم این تفسیر فکری و اعتقادی هست. چرا تفسیر فکری هست؟ تا فکر ما را جور بکنن. بسیاری کسا میگه من مسلمان هستم، فکرش خراب است. مسلمان هم است، کمونیست هم است. میشه جمع کنی بین مسلمان و کمونیست؟ نه بابا، نمیشه. میشه مثلا یک نفر هم مسلمان باشه هم سوسیالیست باشه؟ نه دوستان، این دو چیز متضاد هستن. مثلا مارکس دین افیون شوب میگه، مارکس میگه که دین باید نداشته باشه. چطور امکان داره که یک نفر هم مسلمان باشه و هم مارکسیست باشه، یا یک نفر مسلمان هم باشه و در پالوی ازی مثلا دموکرات هم باشه؟ امکان نداره. این بعضی کسا که فریب میتن یا جنگ فکری میکنن یا منافقت میکنن یا خودش نمیفهمه، این حال مشکل است. دموکراسی حکم آسمانی را قبول نداره، میگه حکم باید در زمین باشه، حکومت مردم توسط مردم برای مردم. و حکومت اسلامی که است حکمش آسمانی هست از جانب الله سبحانه و تعالی. احکام اومده هست که چی حلال است، چی حرام است، چی جایز است، چی ناجایز است. بناهن دموکراسی با اسلام سازش نداره، دو قطب متضاد است. چطور میتونه که مثلا او آتش یک نفر بگیره جور بکنه بگه من یک او برتان میارم، او آتشی؟ آیا ممکن داره؟ این اگر میگه یا مثلا سیاه سفید میتونن که بگه هم سیاه هست هم سفید است؟ هیچ امکان نداره. اسلام با کفر، دموکراسی یک بخش از کفر است، سکولاریسم کفر است، سوسیالیسم کفر است، یعنی اندیشه های جاهلیت کفری هست. حالا کسی که این به اسلام گت میکنه در حقیقت یا منافق است، این کار به منافقت میکنه، و یایی که عالم نیست، جاهل است، با اساس جهل خود بعضی گپایی را میگه که باید یا اسلام نمیشناسه یا دموکراسی را نمیشناسه، یا اسلام نمیشناسه یا سوسیالیسم نمیشناسه، یا اسلام نمیشناسه یا سکولاریسم نمیشناسه. اما وقتی که انسان اسلام درست تحقیق کرد و تفسیر فکری قرآن عظیم الشان فهمید، فکر خود مطابق قرآن ساخت، باز خود به خود اینجا میفهمه که اسلام با چی در تضاد است؟ با این اندیشه های کفری. نباید ایره با این گد بکنیم. و در فکر ما و در اندیشه ما دو تا یک جای نمیشه. یا باید من مسلمان 100% باشم و یا کسی که نمیخواد که مسلمان 100% باشه، اگر 1% هم به طرف کفر میلان کرد، الله متعال میگه تو کافر هستی، برو به طرف کفر. تزی خاطر بسیار ما شما در این مسائل احتیاط بکنیم. خب صفت دومی که برای منافقان اینجا بیان کرده، میگه منافقان نماز بسیار با کسالت ادا میکنن، چون منافق اصلا کافر است و کافر باور نداره به چی؟ کافر باور نداره به اسلام، لکن به خاطر فریبکاری کلمه میخوانه. به خاطر فریبکاری مسلمان ها میاد از صف مسجد و در مسجد استاد میشه. بعضی کسایی است میگه ما تکفیر نمیکنیم. ببینین الله متعال میگه اینا کافر هستن. اولیا خب منافقین کسایی بودن، مثلا ابی ابن عبدالله ابن ابی ابن سلول رئیس منافقین بود، آمد و کلمه خواند پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و آمد مثلا بیعت میکنه و میگه من مسلمان هستم و امرای شما در مسجد روز جمعه استاد میشه که او مردم گپای رسول الله را بشنوین، این رسول الله هست و به این شکل. لکن الله متعال تکفیرش میکنه، چون الله عالم الغیب است، اینا رو معرفی میکنه و برای ما و شما معرفی میکنه که صفاتشان هستن. این ما نباید خدا فریب بدیم که بعضی کسا میگه والا مرا به خاطر از اینکه کسی تکفیری نگویه، من دیگه هیچ بیخی هم آیات قرآنی که درباره تکفیر است اون هیچ استفاده نمیکنم. خب اگر شما تکفیر نکنین خودتون کافر میشین در این راستا. این بسیار خطرناک است. وقتی که الله متعال میگه که یهود کافر است، منافق کافر است، نصرانی کافر است، مشرک کافر است، بنابراین ما مکلفیت داریم که او را بگوییم. در غیر از او اگر شما میگین که نه والا ما مشرک و یهود قل یا ایها الکافرون قبول ندارم، اگر قل یا ایها الکافرون قبول داری، پس به اصطلاحی مردمات را تکفیری میگن. و اگر بگویه مثلا تکفیری یعنی مثلا وهابی میگه یا تکفیری میگه، این چی معنا میده؟ مثلا اگر نفر بگی نمازی، حالا وقتی که کسی بگی او تو نمازی هستی یعنی نماز میخونی؟ ولی من نماز میخونم، اما در نماز غلو نمیکنم که مثلا نماز صبح 2 رکعت فرض است، ما او رو بخیزم 10 رکعت بسازم. می کارا نمیکنم. و مثل تو که هیچ نماز نمیخونی، این قسم هم نیستم. ما امو شکلی که الله و رسولش گفته، بله اگر الله گفت که نماز بخوان، السمع و طاعه. اگر الله گفت این کافر است، میگم السمع و طاعه. این مرتد است، السمع و طاعه لله و لرسوله.
خب آل الله متعال صفت دوم صفت منافقا را معرفی میکنه. میگه منافقا وقتی که نماز میخوانن نمازشان با کسالت است. مثلا در پالویت استاد میشه فاجعه کشیده میره و اول خود زود نمیخوانن. چرا این در نیتش رضایت الله نیست، نمازش با بسیار کسالت است. امام مسلم رحمه الله میگه که الله ابن عبدالرحمن انه دخل على انس ابن مالک فی داره. میگه الله ابن عبدالرحمن به منزل انس ابن مالک تشریف بردن در بصره. حین انصرف من الظهر، وقتی که الله ابن عبدالرحمن نماز پیشین خوانده بود و داره به جنب المسجد، خانه‌شان در پالوی مسجد بود. میگه فلما دخلنا علیه قال، میگه وقتی که داخل شدیم رفتیم پیش کی؟ رفتیم پیش انس ابن مالک صحابی رسول الله صلی الله علیه و سلم. میگی بر ما گفت اصلیتم العصر، شما نماز عصر خواندید؟ فقلنا له، میگه ما برش گفتیم انما انصرفنا الساعه من الظهر، ما خمیل یک ساعت شد که از نمی ساعت از نماز پیشین خلاص شدیم. قال فصلوا العصر، میگه گفت که نماز عصر بخوانید که عصر داخل شده. فقلنا فصلینا، میگه ما خیستیم و نماز عصر خواندیم. فلما انصرفنا، وقتی که میگه از نماز عصر خلاص شدیم، میگه قال گفت انس بن مالک سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که تلک صلات المنافق، میگه این صلات منافقین است. نماز منافقی چه قسم است؟ یجلس و یرقب الشمس، این دیگه اما تو میشینه قرار و فکرش به طرف آفتاب است. حتی اذا كانت بین قرنی شیطان قام فنقرها اربعا، اینجا میگه وقتی که خوب منتظر است، وقتی که خوب آفتاب بشینه و بشینه و بشینه حتی در بین دو شاخ شیطان برسه، یعنی وقتی که بسیار آفتاب پایین میشه، این وقت بعد نزدیکای شام که میگه وقت نماز نخواهیم که آفتاب در بین دو شاخ شیطان است، این باز میگه دمی وقت باز این میخیزه چی میکنه؟ نماز میخونه. بازی رم فنقرها اربعا، بازی رم تو 4 دانه تو نولک زده میره، یعنی نقر چیه میگه؟ از منقار مثلا که نول کم تو زده میره، یعنی در رکوع شده سجده شما تو تیسیس یک سرخ یک 2 دفعه میزنه میخیزه. لا یذکر الله فیها الا قلیلا، الله را سعید بسیار قلیل ذکر میکنن، بسیار قلیل ذکر میکنن. این صفت منافقه هست. انسان مسلمان کوشش کنه که در نماز خود بسیار احتیاط بکنه و در نماز اما اذکار مسنونه‌ای که در نماز هست یاد بگیره، بر علاوه سبحان ربی العظیم و سبحان ربی الاعلی که ما شما در رکوع سجده میگیم، دیگه اذکار هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم ایره میگفت. این بسیار مفید است تا انسان از صفات منافقه بکشه و نمازش یک کم وزندار باشه و یعنی رکوع و سجدهش درست باشه. صفت سوم از منافقه چی هست؟ که منافقه هر کارشان ریاکاری هست. خب این صفت سومی کلگی میفهمه. و صفت چهارمشان چی هست؟ که ذکر الله را بسیار کم یاد میکنن. الله را بسیار کم یاد میکنن. حسن رحمه الله میگه و اینما قل لانه کان لغیر الله، میگه چرا کم اینا ذکر میکنن؟ به خاطر که ذکرشان به غیر الله هست، چون به خاطر مخلوقات ریاکاری میکنن. اگر مخلوقات دید یک کمک دان خدا شورک میده، اگر نه که مخلوقات نبود هیچ ذکر الله را نمیکنن. و قتاده رحمه الله میگه انما قل ذکر المنافق لان الله لم يقبل، میگه ذکر منافق چرا کم شد؟ به خاطر ازی که این ذکر ازیر الله قبول نکرده. و کل ما رد الله قلیل، میگه هر چیز را که الله رد کنه و باز کم میشه، چرا پیش الله هیچ ارزش نداره. و کل ما قبل الله کثیر، هر چیز را که الله قبول بکنه قبل الله، و کل ما قبل الله کثیر، و هر چیز را که الله قبول بکنه او زیاد است. سوم صفات منافقا، مثلا ما شما اینجا صفاتشان خواندیم. این صفت بعدی منافقا چی هستن؟ صفت بعدیشان 4 و 1 اونجا بود، این صفت پنجمی هست. صفت پنجمی منافقا چی هست؟ پنجمی صفت منافقا که منافقا متحیر و متردد هستند در اختیار عقیده صحیح. آل منافقین چی میگن؟ الله متعال میگه در سوره نساء آیت 143 میگه اینا در اختیار عقیده صحیح توحیدی
مذبذب هستن. مذبذب یعنی متحیر هستن که ما عقیده اسلام قبول بکنیم یا عقیده کفری و شرکی را قبول بکنیم. در بین ازیا مذبذب هستن. لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء، نه به طرف مسلمان ها هستن و نه هم به طرف کفار و مشرکین هستن، اما تو مذبذب است. و من یضلل الله، و هر کسی را که الله گمراه بکنه فلن تجد له سبیلا، بر از او هیچ راهی نیست. و در مورد از امام مسلم رحمه الله روایت میکنه عن ابن عمر، میگه ابن عمر از رسول الله صلی الله علیه و سلم روایت میکنه، میگه مثل المنافق کمثل الشاة العائرة بین الغنمین، میگه مثال منافق مثل گوسفند است که در بین دو گله میگن، دو گروپ از حیوانات که هستن، او را مثلا 100 دانه گوسفند دو طرف است، 100 دانه گوسفند دیگه او طرف است، یک گله را میگن، یک گله را میگن. اینال میگه منافق مثل یک دانه گوسفند است، حالا ایران مانه که من در این گروپ هستم یا در این گروپ برم، در اینجا برم که از این صد اینال منافق هم میگه این قسم است. تعیر الی هذه مرة، یک مرتبه خود این طرف نسبت میده به طرف مسلمان ها، یک دفعه گوسفند این طرف میره، و الی هذه مرة یک دفعه به گروپ. منافق هم همین قسم است، یک دفعه سهل میکنه ترازوی مسلمان ها که قوی بود باز خوب مسلمان و دیندار هست همه چیز، و وقتی که دید که کافرها زور هستن باز او طرف کشش طرف کافرها می باشن. امام طبری رحمه الله میگه ان المنافقین متحیرون فی انفسهم، میگه منافقا همیشه از داخل حیران هستن که ما چی کنیم. لا یرجعون الی اعتقاد شیء علی صحه، هیچ پیششان هیچ عقیده صحیح نیست، نه عقیده مسلمان ها را باور داره صحیح فکر میکنه و نه عقیده کافرها را. فهم لا مع المؤمنین علی بصیره، پس منافقان نه به امرای مؤمنین هستند که خدا اعلان بکنن که عقیده آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الاخر و القدر خیره و شره من الله تعالی و البعث بعد الموت، نه با امرای مسلمان ها با بصیرت هستند. ولا مع المشرکین علی جهاله، و نه به امرای مشرکین با همون جهالتشان هستند. ولکنهم حیار بین ذلک، میگه در بین ازیا متحیر است. و این یکی از صفات خطرناک کی هست؟ از منافقین است. خب باز از اینکه صفت پنجمشان خواندیم، عالم در صفت ششم. صفت ششم این منافقا چی است؟ صفت ششم منافقا است که اینا با کافرها دوستی میکنن. اینا منافق است همیشه چی هستن؟ آیات قرآن شما ببینید که همیشه منافق دوستی و محبت با امرای کافرها دارن. و الله متعال میگه یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، شما کافرها را دوستایتان نگیرین بغیر از مؤمنین. اتریدون، آیا میگه شما میخواین ان تجعلوا لله علیکم سلطانا مبینا، میخواین که بالایتان از جانب الله دلیل روشن پیدا بکنین که باز الله شما را در دوزخ برده، خودتان دلیل واضح آشکارا برای الله بتین که او سبب شود که شما را در دوزخ برده. خودتان به دست خود برای الله دلیل میدین. دلیلتان چی است؟ که شما دوستی با کافرها میکنین. این حال کسایی که امرای کافر ترجمان میشه، از کافر به زبان خود دفاع میکنه، کافر دوست داره، در بین کفار زندگی میکنه، با کفار محبت میکنه، عیدهای نوروزی مجوسی ها را تجلیل میکنه، یا مثلا همین کریسمس نصرانی ها را تجلیل میکنه، در اینا اشتراک میکنه. اینا بسیار خطرناک است. چرا این کار میکنی؟ ولی من که کافرها دوستی دارم، محبت دارم، بازو دوستم خفه میشه. الله متعال میگه که لا تتخذوا الکافرین اولیاء، تو کافر دوستت نگی. مثلا وقتی در کریسمس میری اشتراک میکنیم، در کریسمس هم کلانشان چی میگن؟ چرا کریسمس است؟ وقتی که پرسانش میکنیم میگه در اینمی وقت بچه الله تولد شده، انا لله و انا الیه راجعون. اونا میگن عیسی مسیح است، میگه در این روز عیسی مسیح که بچه الله است تولد شده، و شما میرین برش میگین که او مبارک باشه بچه الله که تبدیل شده، بچه خدایتان مبارک باشه. یعنی او را در کفرش تایید کردی و رفتی در اونجا شیشتی و اشتراک کردی و اونا میگن او شما هم این قبول داریم، چقدر خوب مردم هستن، چقدر نیک مردم هستن. پس از این معلوم میشه که در حالی که ما تو میگیم که قل هو الله احد
الله الصمد لم یلد، الله فرزندی به دنیا نآورده است. اونا میگن امی آیت قبول ندارن، اونا میگن نه لمش اوسو یلد آورده فرزنده، یعنی عیسی مسیح بچهش است. و شما باز میرین و در اون مجلس میشین و بعضی از درباری ها و بعضی کسایی که مثلا الله هدایتشان کنه براتون فتوا میتن، ولی خودتان سرتان خلاص بکنین. خیر است بفهمین گپ. باز بعد از اگر میخواین کافر هم کس شوه فهمیده کافر شوه، یعنی لوده و بی عقل نشه که مسلمان باشه لکن خدا در کفر پرده. الله متعال میگه لا یتخذ الکافرین اولیاء. خب یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء، کافرها را دوستان نگیرین. و همین قسم مثلا نوروز برای کی است؟ نوروز اگر تاریخش شما بخوانید درست است، در ادبیات فارسی، در ادبیات تاجیکی، در ادبیات دری اشعاری درباره نوروز آمده و این کار میکردن. چرا درباره نوروز آمده؟ به خاطر از اینکه این زبان دری و تاجیکی و مثلا فارسی که است، این زبان مثلا 5000 6000 سال پیش تاریخ داره. 5000 6000 سال پیش در وقت مجوسی ها و آتش پرست های زبان بود. اینال وقتی که در 1500 سالی که اسلام آمده، اینال شما اگر 5000 سال تاریخ ادبیات و تاریخ ادبیات چی باشه، ادبیات دری و تاجیکی باشه، و پس اینجا از این تاریخ ادبیات دری یا فارسی یا تاجیکی اینال مثلا 1500 سالش اسلامی هست، 3500 سالش قبل از اسلام از جاهلیت است. پس اینال وقتی که کس میگه که نه این فرهنگ ماست، درست است. آل بوتای بامیان هم از فرهنگ قبل از اسلام مردم افغانستان بوده. بوتای کلان دلشان هیچ یخ نکرده، حتی با بوتکای خرد خود عربا خرد بوتکا داشتن، یا مثلا بوتای دمتره داشتن، یا بیخی بسته کورم. آل بگه مثلا این بت پرستی از فرهنگ ما هست. او فرهنگ است، فرهنگ کفری هست. وقتی که فرهنگ کفری است، اگر تو فرهنگ کفری بت پرستی را قبول بکنی یا آتش پرستی را، اونا آتش پرستی میکنن یعنی که معبودشان آتش است. و شما وقتی میرین در نوروز از اونا اشتراک میکنین، به این معنا میده که به این معنا هست که یعنی اهمی آتش پرستی شما بسیار خوب است. یکی از استادا بود یک وقت در پوهنتون کابل، میگه من به یک کنفرانس رفته بود، میگه اونجا سعی کردم که یک تعداد مردم آمدن، سرایشان کل بود و چیزایشان، میگه یا آمدن که ما 6 تن، میگه مرا پرسان کردن که تو از افغانستان هستی؟ میگه من گفتم بله من از افغانستان هستم. گفت ما مردم افغانستان بسیار خوش دادیم. چرا؟ گفت اینا بسیار مردم روشن فکر هستن و بسیار واضحن. میگه من پرسانش کردم که چی روشن فکری داره مردم افغانستان و چیش خوش تو آمده و تو کی هستی؟ این قوارض کی قسمی لباس خاص داری و تو سر تا مویات کی قسمی کلکدی و این قسمی چی است؟ میگه سر و ریش بروت کلش کلاسی چی است؟ میگه او برای من گفت که من چی هستم؟ مجوسی هستم، آتش پرست هستم و دیگران متعصب هستن. این عربا و اینا عید ما را که عید مجوسی و آتش پرستاست، اینا ایره تجلیل نمیکنن، ولی مردم افغانستان که هستن اینا تجلیل میکنن. از این خاطر ما اینا را دوست داریم. چرا؟ اینا عقیده ما را تایید میکنن. میگم من برش گفتم نه برادر، ما از اون جمله نیستیم. من نوروز تجلیل نمیکنم و ما عقیده نصرانی مجوسی ها را تایید نمیکنم. پس ایناله امی ایدها که از هر عید تعلق به چی میگیره؟ به عقیده و به اندیشه میگیره. مثلا هر کس یک عید ساخته. مثلا عید ما و شما برای چی هست؟ ما و شما وقتی که یک ما روزه میگیریم، برای کی روزه میگیریم؟ به الله روزه میگیریم. و باز در آخر از این الله بر ما روز عید تعیین کرده که در این روزای عید باز ما نماز میخوانیم، لباس خوب میپوشیم، شیرینی و کلچه و ایگپا. ایناله اینی را چی میگن؟ اینا به عقیده ما ارتباط داره. اینا اگه کسی در این روز میایه و میگه که ما شما را تایید دارم، به این معنا که یعنی عقیده ما را، امید ما را قبول داره. و اینا اگر ما بخیزیم و اعیاد دیگه که مثلا نصرانی ها کریسمس دارن، چی مانا کریسمس؟ وقتی که از پیششان پرسان کنین، شما از مردمای لب سرک پرسان نکنین، از امو چیزایتان گوگل پرسان بکنین، از کسایی که متخصص هستن از کتابایشان بگوین که کریسمس شما چرا تجلیل میکنین؟ میگه ای به خاطر میلاد مسیح هست. سعی کن میلاد میما مانده. سبحان الله، چرا عقل خودی مردم نکنن؟ این نشته است که یعنی جشن میلاد مسیح. حالا میلاد مسیح شد نشد. خب میلاد مسیح آیا به عقیده ما هست یا به عقیده از اونا؟ نصرانی ها این تجلیل میکنن. چرا تجلیل میکنن؟ به خاطر از اینکه میگه که در این روز مسیح جیسوس کرایست میگه در این روز تولد شده. خب جیسوس کرایست که تولد شده، چی معنی تولد شده؟
کیست مادرش کی پدرش؟ میگه پدرش الله هست. اینه پس این فرزند الله هست. الله متعال میگه لقد کفر الذین قالوا ان الله ثالث ثلاثه. اینا میگه کافر شدن. چرا؟ اینا میگن سه خداست، یکی خدای پدر است، یکی خدای پسر است که عیسی مسیح است و یکی هم روح القدس است. اینا متوجه باشید ما و شما. الله متعال میگه که این عادت منافقا هست که به امرای کافرها دوستی میکنن. با شما از این گپ احتیاط بکنین. مطلب دوم بعد از اینکه صفات از اینا بیان شد، الله متعال احکام تشریعی و نتایج اعمال میگه و در اینجا اهمی اعتقادات مثبت و منفی و جزای ازره میگه. چی منافقا باشن؟ اول مثلا در آیت 145 جزای منافقا در آخرت. یک کسی منافقت میکنه در آخرت چی جزا دارن؟ الله متعال میگه ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. ببینید در جنت درجات است. درجه اول، درجه دوم، درجه سوم تا بالا رفته میره تا جنت الفردوس. پس در جنت درجات است. این قسم مثلا درجه هر کس بلند رفته میره. در دوزخ چی است؟ درکات است. درکات چی معنی؟ یعنی پایان شده میره و پایان شده میره و پایان شده میره، چقر شده میره تا پایین. اینا الله متعال میگه که ان المنافقین، منافقا که است در متاترین زیرزمینی، هم تو خوب پایین مثلا در زیرزمینی که چند منزل باشه، در آخری درک اسفل من النار، پایان اونجا دیگه همین چیزی که ریم و کثافت و نجاست و چتلی دیگه کافرها و مرتدین یا میایه واقع در میگن بازی کلش چی است؟ ایره امی منافقین از کافر هم که ایره الله متعال میگه ذلیل میسازه در روز قیامت. آخرین درجه یا آخرین درک الاسفل، پایین ترین جای دوزخ جای از اینا هست. ولن تجد لهم نصیرا. این منافقت شناس. این حالا کسی که منافقت میکنه بفهمه که جایگاهش در اینجا هست. دوم، و هر کس خودش میفهمه که چقدر منافقت میکنه، چقدر غلط مثلا میخیزه به ضد مسلمان ها، به ضد مجاهدین، به ضد مؤمنین، به ضد موحدین، این منافقت میکنن. لکن الله متعال بازم دوم بیان میکنه که منافقین چی هستن. ولو که اینمی انسان منافق است، ولو که می انسان منافق است، لکن الله متعال بسیار مهربان است. مهربانی الله چی است؟ اگر امی انسان منافق کافر بیدین مرتد خطرناک اگر امی توبه بکنه، الله متعال غفور و رحیم است. الله متعال میگه الا الذين تابوا، در سوره نساء آیت 146 میگه الا الذين تابوا، مگر کسایی که توبه بکنه از امی منافقین. وقتی که توبه کرد باز در پالی توبه یک کار دیگه هم بکنه و اصلحوا و اصلاح بکنن، بخیزن برای مردم. اگر مردم گپایش شنیده بخیزه برای مردم بگه که والا من اشتباه کردم، من منافقت کردم، من غلطی کردم، من گپای غلط گفتم، درسای من غلط بود، کلیپای من غلط بود، بیانات من غلط بود. اینجا اصلاح میکنن. و اعتصموا بالله، و به الله واقعا به حکم الله واقعا چنگ زدن. و اخلصوا دینهم لله، و اینا واقعا دین خودم مخلصانه، مخلصی که 100% برای الله بدون منافقت و بدون ریاکاری این دین خدا ساختن. فاولئک مع المؤمنین، باز الله متعال میگه که اینا به امرای کی میباشن؟ به امرای مؤمنا میباشن. و سوف یؤتی الله المؤمنین اجرا عظیما، الله متعال میگه باز میته برای مؤمنا اجر بزرگ. این منافق یعنی آل هم چون روحش قبض نشده، امیال هم فرصت داره که میتونه توبه بکنه و رجوع بکنه و پس در صف مسلمان ها قرار بگیره و الله ذات رحمان رحیم است. باز میبینی الله متعال به اساس رحمت خود چی میگه؟ الله متعال میگه ما یفعل الله بعذابکم، الله به عذاب دادن شما چی کنه؟ یعنی چی ضرورت داره؟ الله ضرورت نداره که شما را عذاب بده. ان شکرتم، اگر شما شکر بکنین، و آمنتم و ایمان بیارین، و کان الله شاکرا علیما، و الله بسیار شکر کننده هست. یعنی شکر کننده چی معنی؟ یعنی در مقابل مثقال ذره از اعمالتان هم برتان پاداش میده و عوضی میده و قبول میکنه. و علیم است و بسیار عالم هست. از این خاطر شما الله نیازی به عذاب دادن کس نداره، از این خاطر الله کس را عذاب نمیده و الله متعال بر شما چی میکنه؟ برای شما
الله متعال اگر توبه بکنین دوباره شما را اجر زیاد نصیب میکنه. سوره نساء آیت 147 را که ما شما خواندیم آخرین آیت است در سپاره پنجم و ما شما اینال انشاءالله میم به سپاره ششم.